بهت یاد میدم یه رب گوجه خوشرنگ و خوش‌طعم درست کنی بدون کپک زدگی. از نظر رنگدهی با رب‌های کارخونه‌ای برابری میکنه، ولی از هر نظر سالمتر، خالصتر، اقتصادیتر و بصرفه تره. بهت یاد میدم چه نوع گوجه‌ای بخری که ربت خوش‌طعم و خوشرنگ باشه. بهت یاد میدم که چطوری بپزی و نگهداری کنی تا ربت کپک نزنه. سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. با روبی جان اومدیم گوجه فرنگی بگیریم، یه رب گوجه فردا درست کنیم. با ما همراه باشید. درست کردن رب گوجه فرنگی به این روش که امروز بهت یاد میدم خیلی آسونه. روبی قشنگم. آخر ویدیو روش نگهداری رب و نکاتی که از کپک زدگی جلوگیری میکنه رو بهتون یاد میدم که خیلی خیلی مهمه که اگه رعایت نشه زحماتمون هدر میره. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. واسه داشتن یه رب خوشرنگ و خوش‌طعم از گوجه فرنگی های کاملا قرمز و گوشتی و سفت استفاده میکنم. هرچی گوشتی تر باشه رب بیشتری میده. معمولا گوجه فرنگی های مرداد ماه و شهریور ماه گوشتی هستن و رب بیشتری میدن، اما هرچی به پاییز نزدیکتر میشیم گوجه فرنگی ها رفته رفته آبدارتر میشه و مقدار ربی که میده کمتره. البته بستگی به منطقه هم داره. قبل اینکه گوجه ها رو پوره کنی قشنگ میشورید تا گرد و غبارش بره. بعد گوجه فرنگی هایی که کپک زده، له شده یا زرد هستن قاطی گوجه های ربی نمی کنم که ماندگاری رب بالا باشه. گوجه فرنگی هایی که گرد هستن خوشمزه تر از گوجه هایی هست که کشیده است. من طعم رب این گوجه ها رو خیلی دوست دارم. من لیلا هستم. اینجا کانال لیلا لایف هست. به کانال خودتون خوش اومدید. دوستای گلم لطفاً ویدیو رو بدون اینکه جلو بزنید تماشا کنید تا جزئیات رو از دست ندید. جون میده با این گوجه فرنگی های جذاب یک کنسرو گوجه خوشمزه و با کیفیت درست کنید. آخر ویدیو 0 تا 100 درست کردن کنسرو گوجه فرنگی رو بهت یاد میدم. اینم از لینک کانال تلگرامم. آدرس لینک کانال تلگرامم رو توی دیسکریپشن هم میذارم. شما میتونید با عضویت در کانال و نظر دادن از من حمایت کنید. به این ویدیو از 1 تا 10 چند امتیاز میدید؟ توی کامنت برام بنویسید. تا خواهرم نمازش تموم میشه سری به این آفتابگردونا بزنم. فراموش نکنید بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوی منو تماشا میکنید.
مقدار گوجه وقتی که زیاد باشه میبریم بیرون، با این دستگاه‌های صنعتی آبگیری میکنیم. اگه مقدار گوجه کم بود از مخلوط کن استفاده میکنیم. پوست و تخم گوجه فرنگی نباید وارد رب بشه چون ماندگاریش رو پایین میاره. حالا یه چند تا دونه توش بمونه مشکلی نیست. آخر ویدیو میگم که چیکار میکنم تا رب کپک نزنه. واسه درست کردن رب از قابلمه بزرگ استفاده میکنم که وقتی آب گوجه فرنگی به جوش میاد خواست شیطونی بکنه نتونه زیاد اینور اونور بپره و اطرافو کثیف کنه. گوجه بعد از پوره شدن وقتی چند ساعتی میمونه آب و گوشتش از هم جدا میشه. گوشت گوجه میاد روی آب وای میسته. تو این حالت اگه کسی بخواد تو مصرف سوپ صرفه جویی کنه یا اینکه بخواد اون ترشی ملایم گوجه رو بگیره میتونه آب رو از گوشت جدا کنه. به این صورت که با کمک یه شلنگ که یه سرش به ته ظرف میرسه و طرف دیگرش هوایی توی شلنگ گرفته میشه. آب گوجه شروع میکنه به بیرون اومدن. اول رنگ آب گوجه روشنه، رفته رفته قرمز میشه، یعنی اینکه آب گوجه تموم شده و فقط گوشتش مونده. حالا آماده است که بره روی حرارت. ولی من ترشی ملایمی که رب گوجه داره رو خیلی دوست دارم. طعم غذا رو بی‌نظیر میکنه. واسه همین گوجه رو با آبش میپزم تا رب خوشمزه تری داشته باشم. توی این مدت که داره میجوشه آب گوجه فرنگی کم میشه. جا که باز شد بقیه پوره گوجه فرنگی رو به قابلمه اضافه میکنم تا با همدیگه بجوشن. پرنده پر زد. یادم افتاد یه سایبون واسه قابلمه درست کنم که یه وقت از اون بالا چیزی توی قابلمه نیفته. حالا شاخ و برگ باشه مشکلی نیست. منظور من پیپی پرنده بود. تا وقتی که گوجه ها هنوز آبش کشیده نشده هر از گاهی هم میزنیم. مدام نیاز نیست. لابلا میایم سوختگیری میکنیم. وقتی مایع رو به دیواری قابلمه میچسبه گرماگرم تا وقتی تازه است مرتب دیواری قابلمه رو تمیز میکنیم. نمیذاریم مایع رو هم جمع بشه چون با حرارت قابلمه به مرور میسوزه. حیف میشه. خیلی با احتیاط انجام میدم تا آب داغ روم نپاشه. برای اینکه لینک ویدیوی بعدی رو از دست ندی میتونی سابسکرایب کنی و اون زنگوله رو بزنی که زمان انتشار ویدیو جدید از طریق نوتیفیکیشن مطلع بشی. با دستمال مرطوب مرتب لبه قابلمه رو تمیز میکنم. آب گوجه تا حدودی تبخیر شده. شروع کرده ریز می جوشه. از این لحظه به بعد مرتب هم میزنی تا ته نگیره. هرچی که آبش کمتر میشه حرارت هم کمتر میشه. این هنوز آب داره. وقتی که این دو تا خط
به هم دیگه نچسبید کار تمومه، یعنی دیگه آب نداره. این داره چیه؟ هنوز به هم دیگه میرسه. وقتی ته قابلمه دیده شد وقتشه که بهش نمک دریا اضافه بشه. اینکه مقدار نمک دریا چقدر باشه یا اینکه اصلا نمک داشته باشه یا نه، این دیگه به ذائقه بستگی داره. اما وجود نمک از کپک زدگی رب جلوگیری میکنه، به شرطی که رب کمی مزه شوری بده. آبجو این دیگه تموم شد دیگه. میبینید دیگه به هم دیگه نمیرسه. حالا ربمون آماده شده. چیکار کنیم که کپک نزنه؟ یه روشش اینه. رب پخته شده توی سینی پهن میشه. 1-2 روز جلوی آفتاب میذاریم تا اگه آبی داشته باشه تبخیر بشه و کپک نزنه. تکنیک مامان من اینه که تو همون قابلمه رب رو یه طرف جمع میکنن، ظرف رو برای چند ساعت کج میذارن تا اگه آبی توی رب هست ازش خارج بشه تا کپک نزنه. یه تکنیکش استفاده از دستمال هست که روش خواهرمه. صرف میکنم که دستمال بذارم روش، قشنگ آبش کشیده بشه، اون دستمال آبشو بگیره. خوشحال میشم توی کامنت برام بنویسید که شما رب رو چطوری نگهداری میکنید تا کپک نزنه. حتما برام بنویسید چون تجربه ها متفاوته. اگه از ویدیو خوشتون اومده با دوستاتون به اشتراک بذارید. ما 2 جعبه گوجه گرفتیم، تقریبا 47 کیلو میشد که به همون 6 کیلو و 200 گرم رب گوجه داده. از کیلویی 8000 تومان. انصافاً گوجه های خوبی بود. رب خوشمزه‌ای به همون داد. یه روز گذشته ببینیم دستمال چقدر از آب رب به خودش گرفته. رب خوب پختیم که آب زیادی نداشته. دستمالم خیلی خوب تونسته آبشو جذب کنه. قشنگ آبش گرفته شده. حالا میتونیم با خیال راحت بسته بندی کنیم. نکته بعدی اینه که رب تو چه ظرفی و مکانی نگهداری بشه تا ماندگاریش بیشتر باشه. اگه تو فریزر نگهداری کنیم که 100% از کپک زدگی جلوگیری میشه. ما خودمون تو فریزر تو ظرفای غیر شیشه‌ای نگهداری میکنیم، مثل همین زیپ کیف. اگه زیپ کیف نبود توی کیسه فریزر میریزیم. اما نه، اگه فریزر تو دسترس نباشه یا اینکه نخوایم فریزریش کنیم، رب رو تو شیشه های تمیز و خشک نگهداری میکنیم. به این صورت که روش کمی روغن مایع میریزیم تا هوا به رب نرسه و کپک نزنه. هرچی دهنه ظرف کوچیک‌تر باشه احتمال کپک زدگیش هم کمتره. یا اینکه رب توی بطری‌های یک بار مصرف پر میشه. درشون پلمپ میشه و هوا به داخلش نفوذ نمیکنه. نه رنگش عوض میشه نه کپک میزنه. روش بعدی، رب توی ظرف ریخته میشه، روش یه دستمال تمیز میکشن، یک کم نمک روی دستمال میپاشن و بعد درش کیپ بسته میشه و جای خنک نگهداری میشه. تو بسته های 1 کیلویی نگهداری میکنیم که مصرفش راحت تر باشه. هوای کیسه رو خالی میکنم. اگه هوا توی کیسه بمونه به اصطلاح فریزر سوز میشه. اگه سوالی براتون پیش اومده توی کامنت ها حتما بپرسید. خوشحال میشم جواب بدم. بستن این مدل زیپ کیف قلق داره. بعضیاشون وقتی زیپ مستقیم چپ و راست کشیده میشه تو هر دو حالت باز میمونه. فقط کافی قسمت زیپ مایل کشیده بشه تا بسته شه. اگه میخوای کنسرو گوجه فرنگی درست کنی و خودتو بی‌نیاز کنی از این گوجه فرنگی های زمستونی رنگ رو رفته، دیدن این ویدیو رو بهت پیشنهاد میدم.